बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। در ویدیو گذاشته ما شما بعضی کارا را اجرا کردیم. که یک دفعه میخوایم که برای شما نشان بدیم. این کارا را ما شما کردیم. که دیلیت اپریشن است، انسرت اپریشن است، سرچینگ است و اپدیت اپریشن است. تمام اپریشنز این سیستم ما شما اجرا میکنه. امروز هم یک کار دیگه میکنیم که یک دیتا را سلکت میکنیم از مختلف تیبلز. یعنی از یک تیبل دیتا را سلکت نمیکنیم، از دو تیبلز دیتا را سلکت میکنیم و در یک وقت در یک جای تیبل را دیسپلی میکنیم. مثلا اینجا ما لود دیتا را کلیک میکنیم، اینجا که کدام دیتا با ما میآید ای از دو تیبلز آمده. بس از دو تیبلز ما برای شما نشان میدیم. این کار ما شما میکنیم که چطور میتونیم که مثلا از ملتیپل تیبلز دیتا سلکت کنیم یوزینگ جوینز. و جوینز شما آلردی خواندید، ما فقط یک دفعه بر شما اوورویوش میگیم، یک دفعه بر شما نشان میدیم که چی است. جوینز استفاده میکنیم و این رقم دیتا را از ملتیپل تیبلز رید میکنیم. به خاطر ما شما ریلیشنشیپس کار داریم، با شما نشان میدیم که چی رقم در مای سیکوال شما ریلیشنشیپس جور کرده میتونیم. درست است؟ اینجا اگر ما ببینیم یک چی داریم، ما امپلوی یک تیبل هست که امپلوی آیدی داره و امپلوی نیم داره. و اینجا به نام اسکیل یک تیبل هست که اسکیل آیدی، اسکیل نیم و امپلوی آیدی داره. اینجا ون تو منی ریلیشنشیپ ایجاد شده. مثلا ما شما اینجا یک دیگه اگزامپل میگیم. لیتس فور اگزامپل اینجا امپلوی است و ای آفیس است. ما شما لیتس بعضی آفیسز اینجا اد میکنیم. خب پیش از این ما شما باید ریلیشنشیپی اینا را جور کنیم. درست است؟ به خاطر ای که شما ریلیشنشیپ جور کنین، ما بر شما طریقیش میگیم که شما باید چی رقم ای ریلیشنشیپ دی ایجاد کنین. درست است؟ فور اگزامپل شما یک تیبل دارین. اول خب ما بر شما یک ERD دیاگرامش نشان میدیم که چی رقم شما ریلیشنشیپس جور میکنید. The ERD diagram شما already خواندید, but this is just the overview. Let's say for example we have an entity type employee. خود درباره پروژکتس به ما هیچ کس تبال ریپورت نداده علاوه از یک محصول که او سوالم میکنه و به ما ریپورت هم میده. ولی بیشتر محصولین است که اونا خواه هستن، هیچ معلوم نیستن که کارشان به کجا رسیده. So you should report me on your projects که پروژکت شما کجا رسیده. For example let's say یک entity type دیگه است به نام office و در بین ای که کدام ریلیشنشیپ وجود دارد. that is for example let's say there is a relationship, right? This is a diamond shape. Okay, so relationship چی وجود داره؟ let's say for example یک نفر است ای چندین آفیسز داره. یک نفر است چندین آفیسز چه منیج میکنه. so we will write the relationship name is manage. so یک نفر از چندین many offices manage میکنه و یک آفیس فقط یک نفر manage کرده میکنه. so اگر اینجا ریلیشنشیپ رو ببینیم so one to many ریلیشنشیپ اینجا وجود داره. درست است؟ و باز اینجا که ما شما وقتی که از ERD this is ER diagram, right? ER data model. so ER data model از این مدل که ما شما ای را ترانسفورم میکنیم با relational data model. صحیح؟ so ما شما با چی ترانسفورم میکنیم؟ با relational. با relational ترانسفورم میکنیم. چی رقم میشه که ای پرایمری کی داره. پرایمری کی رو شما خواندین که پرایمری کی چی است. و باز پرایمری کی ون ساید، پرایمری کی ون ساید یعنی امپلوی آیدی. صحیح؟ ای پرایمری کی ون ساید یعنی انتیتی که با ون ساید وجود داره. و در منی ساید چی میشه؟ فارن کی میشه. صحیح؟
اینجا ای آی دی چی میشه؟ فارن کی میشه. درست است. و این رقم در ریلیشنال مدل بین امپلوی و آفیس یک ریلیشنشیپ ایجاد میشه. درست است. و این کار ما شما اینجا در مای سیکوال آل چی رقم کرده میتونیم. خب مثلا ای آفیس در بین آفیس و امپلوی ما شما میخوایم که یک ریلیشنشیپ وجود داشته باشه. چی رقم کرییت میکنیم؟ اول باید شما بیاین بالای تیبل کلیک کنین. صحیح. ای تیبل است. باز بیاین در اپریشنز. صحیح. و اینجا ای وقتی که اگر شما بیاین ای انتخاب می باشه، استوریج انجین چی انتخاب می باشه؟ مای آی اس ام انتخاب می باشه. شما ای را باید اینو دی بی را انتخاب کنین و باز گو کلیک کنین. خب آلردی چون اینو دی بی بود از او خاطر اپریشن ایجاد نشد. صحیح. مثلا اگر ما اینجا بیم یوزر تیبل ببینیم د اپریشنز بریم، اینجا انجینش از این هم امی است. let's check another one, create another table, for example testing table. صحیح. سو ما شما یک testing table را جور میکنیم. صحیح. اینجا آی دی دادیم. صحیح. سو یک فیلد دادیم. خب testing table آمدیم، د اپریشنز آمدیم و اینجا اگر ببینیم نیو تیبل را که جور میکنیم با استوریج انجین چی میباشه؟ مای آی اس ام. سوی را باید شما اینو دی بی را انتخاب کنین و باز گو کلیک کنین. درست است. اگر ای را انتخاب نمیکنه اینو دی بی را باز اوجا ریلیشنل فیچرزشان دیسیبل میباشه. از او خاطر یعنی دی انجین ریلیشنل فیچرز دیسیبل میباشه. سو ای تیبل را باید شما سلیکت کنین، برین در اپریشنز و ای انجینش اینو دی بی را انتخاب کنین. درست است. به همین شکل از دیگر تیبل هم شما باید انجینش چی انتخاب کنین؟ اینو دی بی. از این هم اینو دی بی انتخاب شده. درست است. خب باز مثلا ما بالای دی منیجمنت دیتابیس کلیک کنیم و اینجا یک آپشن از به نام مور میم در دیزاینر. صحیح. وقتی که مثلا بالای ای کلیک نکنین، ببینیم مثلا اگر ما اینجا کلیک کنیم بالای کدام تیبل کلیک کنیم بازی مور آپشن نمیاد به ما. صحیح. سو شما باید بالای چی کلیک کنین؟ بالای امو دیتابیس کلیک کنین. درست است. بالای نام دیتابیس کلیک کنین. سو نام دیتابیس که کلیک میکنین اینجا یک آپشن می مور و بعد از او شما بالای دیزاینر کلیک میکنین. درست است. این تمام تیبلز که شما اینجا دارین او به ما نشان میده. درست است. و حالا اگر ببینیم باز ریلیشنشیپس آلردی وجود هم داره. صحیح. این ریلیشنشیپس اینجا وجود داره. سو ای بین چیست؟ بین پروینسیز و دیستریکت است. سو ای را ما این طرف میکنیم. این را فعلا ما شما کار نداریم. خب ما شما ریلیشنشیپ جور میکنیم بین امپلوی و بین آفیس. صحیح. سو بخاطر ریلیشنشیپ اینجا یک چیست؟ آپشن است که شما ای را وقتی که کلیک کنین بعد از او کرییت ریلیشنشیپ ای را کلیک میکنین. ای را که کلیک کردین کلیک نشد و ما کلیک کردیم نشد کلیک. باید کلیک شد. خب کلیک شد. خب آل رفرنس کی چیست؟ سو رفرنس کی چیست؟ امپلوی آی دی است. و فارن کی چیست؟ ای تیبل است. ای اصلا رفرنس کی است؟ د امپلوی تیبل پرایمری کی است. صحیح. و بازی چیست؟ رفرنس کی. سو ما بین این دو تیبلز که ریلیشنشیپ کلیک میکنیم. سو نیکست کلیک باید شما بالای فارن کی بکنید. د تیبل 2. سو وقتی که این کار ما میکنیم اینجا فارن کی کنسترینتس اینجا میاد. اس کان دیلیت چی شوه و آن اپدیت چی شوه. صحیح. سو این کاسکیدینگ و ریستریکشنز شما خواندین آلردی که معنی از چیست، هدف از چیست. صحیح. سو فعلا ما شما ای را چی میکنیم؟ نو اکشن میکنیم. صحیح. با ای را هم نو اکشن میکنیم. صحیح. کدام کنسترینتس اپلای نکنیم. خب لیتس ریفرش لیست میبینیم که ریلیشنشیپ ایجاد شده یا نشده. آفیس است. ببینیم که بین آفیس و امپلوی یک ریلیشنشیپ جور شده. صحیح. و این چیست؟ امپلوی ساید 1 است و آفیس ساید چیست؟ منی است. صحیح. خب نو ما شما چی جور کردیم؟ 1 to many ریلیشنشیپ جور کردیم. درست است. خب این خود شد ریلیشنشیپ که چی رقم در مای سیکوال شما ریلیشنشیپ جور کرده میتونید. درست است. حالا میم که
اینر جوین چی رقم کار میکنه. سو با این خاطر ما اینجا براتون یک وبسایت اوپن کردیم. شما میتونید که دی وبسایت اینر جوین اگر از یادتان رفته باشه شما از اینجا ببینید. صحیح. سو اینر جوین چی است؟ The inner join keyword select records that have matching values in both tables. یعنی matching values از both tables میگیره. صحیح. یعنی the table 1 based on some ID و the table 2 اگر کدام values match میشه سو او values میگیره، از هر دو table میگیره. درست است؟ مثلا اینجا اگر شما ببینید یک کد نوشته کرده here. صحیح. که select orders dot order ID اینجا نامه columns نوشته میشه. اگر general syntax هم براتون نشان بدیم در کجاست؟ اینجاست. صحیح. که اول کالم نیمز که کدام کالمز شما از هر دو تیبل سلیکت میکنین سو you will write the names of the column. صحیح. و بعد از او چی میکنین؟ from table 1. صحیح. اینجا کالم نیمز from table 1 inner join table 2 on table 1 dot column name is equal to table 2. so در هر جایی که table 1 dot column name هر کالم که باشه ای مساوی با table 2 dot column name باشه. صحیح. values شان مساوی باشه so it will pick that record. صحیح. so اینجا یک exampleش هم کار کرده. درست است که select order dot order id از order table order id را select کو، از customer table customer name select کو. صحیح. از کدام table from orders. صحیح. and then چیکو inner join customers on orders dot customer id. صحیح. و customer dot customer id. صحیح. so this is a inner join. صحیح. که از دو تیبل دیتا را میگیره. همین کار ما شما اینجا اگر try out کنیم. صحیح. ایرا try کنیم سو این رقم ما شما دیتا میده. صحیح. که ای order for example around the horn ای هم order id است و ای هم order id همین کمپانی کاستمر است. درست است؟ این کار ما شما چطور اینجا کده میتونیم. خب ما چی کردیم که اینجا یک تیبل اد کردیم. صحیح. سو شما آلردی میفهمیم که چی رقم یک تیبل اد میشه. صحیح. سو تیبل اد کردیم. بعد از اینجا یک بٹن اد کردیم. وقتی که بالا این بٹن پرس میکنیم سو دیتابیس ما دیتا لود میشه. صحیح. سو همی اینر جوین ما اینجا کار کردیم. صحیح. که select employee id employee dot eid یعنی از employee table employee id را select کو، از employee table employee name select کو. صحیح. و اینجا skill table سوال ما شما skill مثلا نمیخوایم چی میخوایم؟ office. صحیح. نام table چی است؟ نام table ما شما چی ماندیم؟ office. صحیح. سو office dot office address میکنیم. صحیح. office dot office address. صحیح. as for example let's say office city. صحیح. این چیز ما شما کردیم که بجای office address به ما چی دیسپلی شود؟ office city دیسپلی شود. صحیح. و بعد از او from چی؟ from so بجای ای ما شما چی نمیشه میکنیم؟ office inner join employee on بجای skill چی نوشته میکنیم؟ office dot office id is equal to sorry from office inner join employee on office dot eid is equal to employee dot eid. صحیح. so the office table employee id اگر مساوی با the employee table به eid باشه یعنی با employee id باشه so این رقم اگر در هر دو tables ای values مساوی شوه او records چی میکنه؟ پیک میکنه. از او چی پیک میکنه؟ employee name پیک میکنه، employee id پیک میکنه از employee table و از office table چی پیک میکنه؟ office address پیک میکنه. صحیح. و چی پورا به حیث چیز دیسپلی میکنه؟ office city. صحیح. سو ما شما اینجا یک inner join در کیوری نوشته کردیم. درست است. دیگه کد جاوا را اگر شما ببینین ما شما کانکشن اوپن کردیم بعد از کیوری را روان کردیم بعد از کیوری را اکزیکیوت کردیم ریزلت سیت آمده و ریزلت سیت اینجا
جه تیبل دیسپلی کنیم. یک محصول از ما سوال کرد که ریکارد اولی ما دیسپلی نمیشه. به اون موضوع جواب گفتیم که اینجا اگر شما مثلا aris.next نوشته کرده باشین صحیح براتون ریکارد اول دیسپلی نمیشه. سو اگر این مشکل دیگه مسئله هم داره این aris.next شما نوشتن نکنین. درست پس وقتی که نوشتن نکنین باز چی میشه که براتون اول ریکارد هم دیسپلی میشه. صحیح چون در aris.next کرسر پیش میره سو اول ریکارد باز اسکیپ میشه از اون خاطر. خب ناو اگر شما ببینین فقط اینجا کیوری تغییر کرده. let's first run this که کیوری رن هم میشه یا نمیشه. سو یک دفعه رن میکنیم باز زومیم خب لاگین میشیم employee load data okay exception city near city from office energy employee on office dot eid is equal to employee dot eid چی مشکل از دی میبینیم. from office office dot eid یک دفعه می کالم نیمز چک میکنیم یک دفعه میره چک میکنیم بس. خب مشکلشی بود ببینین کیوری را اینجا ما شما آفیس نوشته کردیم و این نام تیبل است صحیح. سو از او خاطر ایرر داده. سو ما شما باید اینجا در جای ایچی نوشته کنیم که ای رقم نوشته کنیم که سیتی صحیح فور ایگزامپل یا آفیس office underscore city این رقم اگر نوشته کنیم باز مشکل نیست. اگر سپیس بتین باز ای کنسیدر میشه تیبل نیم بخاطر که تیبل نیم ما شما آفیس است. از خاطر الیاس که ما شما دادیم ای غلط است. ما فقط اگر اینجا چی بتیم ای رقم بتیم city name صحیح باز مشکل نمیده صحیح از city name صحیح. حالا اگر چک کنیم مشکل نخواهد باشه. سپلایر اینجا میں لوڈ ڈیٹا باز مشکل بود. name from office in the employee on office باز کدام کیوری را چی کنیم Control Z as city تنها city اگر باشه سال ایرر نمیتمون اینجا کدام مشکل بود صحیح. میره مثلا سیتی نیم این فکر میکنیم د سپیس کدام مشکل است. سپیس شاید قبول نمیکنه خیر چک میکنیم که امی مشکل است یا نه. یس صحیح. سو اینجا باید سپیس نباشه space باید نباشه صحیح از سیتی. سو ای صحیح است. خب فعلا اینجا ریکارد نیست از اون خاطر به ما شما کدام چیز نشان نمیده. ما میم اینجا باز ریکارد ها را انزرت میکنیم صحیح. فور ایگزامپل میم اینجا انزرت و آفیس کابل فور ایگزامپل کابل صحیح. امپلوی دی سارا گو میگه
یا تو اینکریمنت نشده از او خاطر I guess اس مشکل آمده صحیح سو خیر oops insert to for example and office for example Herat and Sara 3 for example office Jalalabad and for example Soraya صحیح خب now let's check it ببینیم که با ما شما از دو تیبلز دیتا را رید میکنه صحیح سو ای ریکارد دا کجا وجود داشت ای سیتی که است یا آفیس ادرس که است ای دا آفیس تیبل است و ای امپلوی ریکارد است صحیح ای را از امپلوی تیبل گرفته و ای را از تیبل آفیس گرفته درست است سو هدف از این پروگرام که ما شما کردیم کاری که ما شما کردیم شما بازی کانسپت خواندین در دی بی ام اس مثلا شما اینر جای نخواندین شما اوتر جای نخواندین ایکوی جای نخواندین صحیح این مختلف جاینز شما خواندین درست است هدف این پروگرام ای بود که ما به شما نشان بدیم که شما چطور میتونین که او کانسپت هایی که خواندین مختلف مضامین او را اینجا به شکل اپلیکیشن صحیح یا به اپلیکیشن لیول او را تطبیق کنین او کانسپت ها را تطبیق کنین درست است که در کجا ای انرژین به درد ما میخوره در کجا مثلا ایکویژن به درد میخوره سو شما او را اینجا ایمپلیمنت کردین در یک اپلیکیشن خود درست است سو هدف این پروگرام ما همی بود که بر شما نشان بدیم که امی کانسپت هایی که شما خواندید مثلا انرژین امروز ما به شما گفتیم چطور میتونید که شما او را در اپلیکیشن خود تطبیق کنید درست است بازم I will suggest you که شما تمام کانسپت هایی که در دی بی ام اس خواندین او را یک دفعه مرور کنین و تمام چیزا در پروژکت های خود عملی کنین به خاطر که پرکتس شما شوه و عملی سایدش شما بفهمید درست است So I hope که این براتون مفید تمام شده باشه و اگر کدام سوال داشتین you are most welcome to ask و دیگه ای که I will ask about the projects in the upcoming days و پروژکت هایتان تا جایی که ما شما کار کردیم در درسا این کارا حتما اگر ای مثلا 100% نباشه یک 70% باید در پروژکت هایتان عملی شده باشه درست است انشالله So see you in the next video and اگر کدام سوال داشتین you're most welcome